سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب و عالی باشه. ما امشب در شهر زیبای تبریزیم و اینجا پیاده راه شهریاره توی محله ولیعصر که یکی از بهترین و لوکس‌ترین مناطق تبریزه. ما میخوایم توی این ویدیو با همدیگه توی این محله خیلی زیبا قدم بزنیم و با همدیگه اینجا رو ببینیم. الان روز جمعه است و ساعت هم حدود 8 شبه. همونطور که داریم میبینید پیاده راه شهریار یه خیابون سنگفرش شده است که تقریباً 500 متر طول داره و پر از مغازه‌های لباس و لوازم دکوری خونه است. خیلی از توریست‌ها و خیلی از مردم تبریز به خصوص شب‌ها برای پیاده روی و تفریح به اینجا میان و در کل یه خوردم شبیه به خیابون استقلال استانبوله و حس خیلی خوبی میده پیاده روی تو این خیابون. بیشتر فروشگاهایی که اینجا شما میبینید مغازه‌های لباس فروشیه. من قیمت‌ها رو که نگاه می‌کردم نسبت به منطقه ولیعصر که منطقه گرونیه، اما قیمت لباس‌ها خیلی مناسب بود. البته لباس‌های برند هم داره که قیمتش خب خیلی بالاه. مثلا این مغازه که شال و روسری میفروشه برای حراج روسری‌هاشو گذاشته 75000 تومان و 95000 تومان که به دلار میشه حدود 2 تا 3 دلار که نسبت به قیمت‌ها توی تهران و قیمت‌های دیگه به نظرم مناسب تره. تو این قسمت از خیابونم چند تا بستنی فروشی و آب میوه فروشیه که فالوده هم داره که اگه به تبریز اومدید حتما پیشنهاد میکنم که اینجا اومدید فالوده‌ش هم امتحان کنید.
کلا من بهتون پیشنهاد میکنم که اگه میخواین برای سفر به تبریز بیاین، صبحها مکانهای دیدنی اونو ببینید، مثل موزه قاجار، مثل مسجد کبود، بازار تبریز، ارگ علیشا و جاهای دیدنی دیگه، و شب برای خرید و تفریح و حتی غذا خوردن به این قسمت تبریز بیاین و از این پیاده راه خیلی زیبا استفاده کنید و لذت ببرید. یکی از چیزهایی که بهتون پیشنهاد میکنم وقتی به تبریز اومدین حتما بخورید و امتحان کنید، یه دسر خیلی خوشمزه است به نام کنوفه. این دسری که دارین میبینید یه دسر خیلی خوشمزه است که طعم شیرینی داره و از شکر و خمیر و پستو و گلاب و روش هم سرشیر میریزن و خیلی خوشمزه است. کلا کنوفه یک دسر ترکیه‌ایه که توی چند تا از کشورهای عربی و توی ایران هم توی قسمت مثل تبریز و آذربایجان شرقی و غربی میتونید این دسر رو ببینید و بخورید و لذت ببرید. این قسمت شمالی خیابون شهریاره که وقتی که بلوار ولیعصر رو رد میکنید به اینجا میرسید. اینجا دیگه سنگ فرش نیستش، ولی خب خیلی از فروشگاه‌های کیف و کفش و لباس فروشی و برند تو این خیابونه و خیلی‌ها برای خرید کردن و برای پیاده روی این قسمت از خیابون رو انتخاب میکنن که گفتیم که اینجا هم بیایم و توی شب که خیلی قشنگه به شما نشون بدیم و با هم دیگه ببینیم.
شاید دوست داشته باشید که قیمت خونه آپارتمان توی منطقه ولیعصر هم بدونید. همونطور که بهتون گفتم اول ویدیو، محله ولیعصر یکی از بهترین و گرونترین مناطق تبریزه. من از سایت‌های اینترنتی فروش خونه آپارتمان که نگاه می‌کردم قیمت‌ها رو، برای مثلا یه آپارتمان نوساز 200 متری باید حدود 400 میلیون تومان پول پیش بدید و ماهی هم 20 میلیون تومان اجاره که به دلار میشه حدود 6200 دلار پول پیش و ماهی هم 600 دلار اجاره. برای خرید آپارتمان هم از متری حدود 40 میلیون تومان شروع میشد تا حدود 70 تا 80 میلیون تومان که میشه متری حدود 1200 دلار تا 2500 دلار که این قیمت ها به امکانات و موقعیت مکانی و سن ساختمون و اینا به قولی ارتباط داره.
دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم بابت همه حمایتاتون. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. امیدواریم که از دیدن این قسمت از شهر زیبای تبریز لذت برده باشین. مثل همیشه براتون آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.